در یکی از روزها 7 پری که هر یک با نیرویی از جنس طبیعت بودند به جنگل خاموش برگشتند برای نجات آخرین درخت جادویی. اما یک روز آتش همه جا رو گرفت. بیرحمانه تمام جنگل را بلعید. پریها ناچار به فرار شدند. قلبشان و شاخه ها هر دو با هم سوختند. اما درخت کهنسال هنوز زنده بود. الینا و پریها کنارش ماندند. با زمزمه‌های آرام دلداریش می‌دادند و بهش قول دادند که کمکش کنند. هر پری نیرو و وظیفه‌ای داشت. یکی نیروی زندگی، یکی نور، یکی نیروی آواز و یکی نیروی ریشه. همه برای نجات درخت جادویی تلاش می‌کردند. با مهربانی پریها و روشنایی نگاه الینا درخت جان گرفت. شاخه‌هایش به سوی آسمان قد کشیدند و ریشه‌هایش دوباره به زمین جان بخشیدند. جادو بازگشت، اما جادوی مهربانی، اتحاد و ایمان. نور در جنگل جاری شد. تاریکی عقب نشینی کرد و زندگی بار دیگر ریشه زد. شاید همه چیز از نو آغاز نشد، اما آنچه باقی ماند از جنس امید بود، امیدی که دیگر خاموش نخواهد شد.